صبحتون بخیر و پرفایز باشد کاربران گرامی آزادی ویدیو. امیدواریم در هر کجایی که هستید خوب و سلامتید و البته امروز با رادیو آزادی که پیوسته تلاش میکند شما رو در جریان خبرهای تازه بگذارد. ساعت به وقت پراگ 7 است و من شالو گلخوجا آماده هستم که نوگانی ها رو برای شما بگویم، اما قبل از این چون همیشه نگوی میافکنیم به وضع باد و هوا. در پراگ هوای امروز بارانی پیشگویی شده است و روزانه تا 6 درجه گرم می شود. در مسکو پایتخت روسیه هوا نامساعد است. پیش بینی می شود که امروز برف می بارد و حرارت در دوام روز 2 درجه را تشکیل نماید. در دوشنبه مرکزی تاجیکستان هوا ابری خواهد بود. گرمی در دوام روز به 12 درجه برابر می شود. یک تحقیق فشرده رادیو آزادی نشان داد فراز شرکتی پرآوازه‌ای که قریب 3 ماه پیش خبر قطع ناگهانی فعالیت آن رسانه‌ها را تکان داد همچنان فعال است، هرچند این خبر به اندازه زیاد نام آن را از سر زبان‌ها پایین آورد و برداشته شدن لوحه‌ها هستی‌اش را از نظرها کنارتر برد. حجت‌هایی که رادیو آزادی با آنها دسترسی پیدا کرد نشان می‌دهند مقامات شرکت هنوز عمل کننده ثبت شده است. این در حالی است که کمیته اندازه تاجیکستان شرکت‌هایی را که به جریان برهمخوری وارد شدند در سندها با اشاره در حال برهمخوری و آنهایی را که فعالیتشان قطع گشته است با اشاره برهم خورده است نامنویس می‌کنند. فعال بودن فراز را نه تنها حجت‌ها بلکه واقعیت نیز نشان می‌دهد. فراز جمعیت سهامی پوشیده متعلق به شمس لاسویبوف داماد رئیس جمهوری تاجیکستان تحت شماره مشخصی در فهرست یگانه دولتی همچون نهاد برای واردات گاز مایع ثبت شده است و با اعلان قطع فعالیت آن لوحه فراز از پیشتاق 10 مرکزی فروش سوزشواری کنده شد. درست است که نام فراز از پیشتاق آنها برداشته یا پاک کرده شده است، ولی آنها مثل پیشتر کار میکنند و کارمندانشان میگند با هیچ دیگرگونه روبرو نشدند. در مجموع فراز مؤسس 58 شرکت فرعی دیگر است که در عرصه های گوناگون پیشقدمی را در دست دارند. رادیو آزادی به اسناد دسترسی پیدا کرد که نشان میدهد فراز و حداقل 46 شرکت دیگری وابسته به آن فعال می باشند و بینندگان عزیز تحقیقات فراگیر رو شما می توانید در این زمینه در وبسایت رادیو آزادی بخونید. دادگاه شهری دوشنبه روز 16 دکبر 4 میلیسای متهم به شکنجه بازداشت شده ها را از 7 تا 17 سال زندانی کرد. وکیلان مدافع محکوم شده ها گفتند از حکم دادگاه راضی نیستند و نسبت به نفران زیر حمایتشان ناعدالتی صورت گرفته است. قبلا 18 نفر از ساکنان دوشنبه شکایت کرده بودند که 4 کارمند پیشین اداره کارهای داخلی دوشنبه هنگام بازداشت و به دست آوردن اعتراف آنها از شکنجه استفاده کردند. در جلسه نهایی دادگاه که روز 16 دکبر برگزار شد، دادرس طاهربک موسیبک زاده به فرهاد نورخانوف معاون پیشین سردار شعبه گفتگو جنایی ریاست امور داخلی دوشنبه 17 سال، به عوض سبزایف و ایرانیدین اهل دین 9 سالی و به امید وهابوف 7 سال حکم زندان اعلان کرد. فرهاد نورخانوف یکی از محکوم شدگان هنگام بیان سخن آخرینش در دادگاه گفته است تفتیشات نسبت به او یک جانبه و ناعادلانه رفتار کرده است. مقامات دادستانی و دادگاهی این دور را رد میکنند و باید گفت در روز اعلان حکم 4 میلیسای سابق خبرنگاران را به تالار دادگاه راه ندادند. نزدیکان بعضی از محکوم شده ها اعتراض کرده و گفتند که شرکت خبرنگاران ضرور نیست. و خبر دیگری ما نیز مربوط به کار میلیسا هست. وزارت کارهای داخلی تاجیکستان میگوید کارمند میلیسایی را که به خبرنگاری آزیا پلوس تهدید کرده بود از کار آزاد کرده است. به قول عمرجان امامعلی سخنگوی وزارت، یاردمچی ناظر منطقوی نویش منصوری دوشنبه خدایداد همراخانوف 11 دکبر بنابر ویران کردن آیین‌نامه خدمتی یعنی درباره خوشمعاملگی با شهروندان از وظیفه گرفته شد. یادآور می‌شویم امروز 11 دکبر وقتی موسی بابوحاجیف خبرنگار آزیا پلوس در مرکز شهر ارچه سال نوی را عکس می‌گرفت، نخست از او طلب شد که عکس‌ها را پاک کند. پس آن کارمندان میلیسا از او خواستند برای حقوق ویرانکنی موجود نبوده جریمه سپارد. نشر صدای صحبت میلیسا در رسانه و شبکه‌های اجتماعی بحث و واکنش‌های زیادی را به میان آورد. بسیاری ها از مانع شدن میلیسا ها با کار و عکسبرداری خبرنگاران اعتقاد کردند، ولی در نوبت خود مقامات در سر زدن این حالت خود خبرنگار هم عیبدار میدونند که به حجت تصدیق کننده شخصیت کارمندان میلیسا را عکس گرفته است.
در روسیه از چشم یک مهاجر توجیک پراندند. به نوشته خبرگزاری‌های این کشور حادثه شب 14 دکبر در سنت پترزبورگ به عمل آمده است. گفته می شود طبق ثبت دوربین‌های نظارتی شبانگاه در نزد کلوب دو نفری قیافه‌شان اروپایی از پیستولت ایروزولوی تمغه پیانیر به چشم یک مهاجر توجیک 26 ساله میپرونند. حمله‌وران از جای حادثه فرار میکنند. بر اثر تیر رسیده چشم جوان توجیک آسیب دیده است. حالا حمله‌وران تحت جستجو قرار دارند، ولی باید گفت پیانیر سلاح آتشفشان دانسته نمی شود و بیشتر به راکتنیتسا مانند می باشد. مشاور سفارت روسیه در بیشکک 16 دکبر به وزارت کارهای خارجی قرقیزستان دعوت شده است. مسئولان وزارت در رابطه با لطوکوب شدن شهروندان قرقیزستان در شهر خباروفسک از سوی کارمندان عمومی روسیه اعتراض بیان کردند. جانب قرقیزستان از روسیه دعوت کرده است که حادثه همه جانبه سنجیده شده در رابطه با دستاندرکاران چاره‌های قطعی لازمی اندیشیده شود. نماینده سفارت روسیه گفته است در رابطه با حادثه مذکور پرونده جنایی باز شده. این قضیه زیر نظارت شخصی او قرار دارد. کنسول قرقیزستان در خباروفسک قادربک میرزوبویف نیز با شهروندان لطوکوب شده کشورش ملاقات و به وزارت امور داخلی، خدمات فدرالی، امنیت و دوستانی روسیه در این باره مراجعت کرده است. معاون وزیر امور داخلی روسیه در یک جلسه عمل کارمندان عمان را غیر قابل قبول دانسته گفته است حادثه تحقیق خواهد شد. باید گفت کارمندان عمان شب 12 دکبر در برابر شهروندان قرقیزستان راننده‌های توجیک را نیز لطوکوب کردند. خود مهاجران توجیک شماره‌شان را 22 نفر میگویند. در سفارت تاجیکستان در روسیه باشد گفتند در میان مهاجران بازداشت شده 10 شهروند تاجیکستان بوده است که به اطلاع آنها تنها یک نفرش لطوکوب شده است. بختیار سنگینوف یک مسئول سفارت تاجیکستان در روسیه روز 16 دکبر به رادیو زودی گفت مسئله لطوکوب شدن مهاجر توجیک را پیگیری دارند و رسما اظهارات به نام فدراسیون روسیه وابسته به لطوکوب پیشنهاد کرده می شود. به نوشته خبرگزاری ها بازداشت دست جمعی مهاجران روز 13 دکبر باعث از حرکت ماندن نقلات جمعیتی در خباروفسک شده است. مقامات روسیه تا حال در رابطه با این حادثه اظهار نظر نکردند و یادآور می شوم سالانه از تاجیکستان بیش از 1 میلیون نفر با مقصد دریافت ریسک روزی به روسیه می روند. شکایت مهاجران از رفتار بد کارمندان پلیس روسیه تقریبا هر ماه رسانه‌ای می شود. امروز دومای دولتی روسیه ضمناً سوچنامه دعوت شهروندان تاجیکستان به کار در روسیه را بررسی میکند. بر پایه این سازش حکومت تاجیکستان عهدهدار می شود که شهروندان تاجیکستان را درباره امکانات کار در فدراسیون روسیه آگاه نموده بر پایه تقاضاهای کاردهنده نامزد جمع میکند. در همین جریان حکومت باید نامزدهای دارای اختصاص و ملکه ضروری را تعلیم داده بر روسیه پیشنهاد نماید. بینندگان عزیز، تفصیلات این خبر نیز در دوام روز پیگیری و به شما پیشنهاد خواهد شد. دیروز ماموران امنیتی قزاقستان دهها اعتراضگر از جمله فعالان مخالفین و حامیان حقوق بشر را در دو شهر اساسی این کشور بازداشت نمودند. اعتراضگران دعوت داشتند که حکومت حقوق بشر را رعایت نموده محبوسان سیاسی را از زندانها رها کند. حداقل 50 نفر در شهر نورسلطان و 40 کس دیگر در شهر الماتا بازداشت شدند. اعتراضهای دیروزه به سالگرد استقلالیت قزاقستان و تعقیب اعتراضگران در شهر جناوزن بخشیده شده بودند. جای یادآوری است که 16 دکبر سال 1986 در الماتا اعتراض ضد شوروی برپا شده بود. 16 دکبر سال 2011 باشد پلیس قزاق 14 کارمند ساحه نفت را هنگام تعقیب راهپیمایی آنها در شهر جناوزن به قتل رساند. مقامات جمهوری چخ 4 خارجی را که در مجتمع دیپلماتی روسیه در شهر پراگ اقامت داشتند از کشور بیرون کرده است. پلیس گفت این 4 نفر هفته گذشته بازداشت شده بودند. آنها دیپلمات نبودند و در مجتمع دیپلماتی روسیه بدون اجازه رسمی زندگی میکردند. طبق نامه پلیس سفارت روسیه درباره حضور خارجیان به پلیس خبر نداده است که عمل مخالف قانون به شمار می رود. شهروندی افرادی اخراج شده آشکار نگردیده
گردید آنها به مدتی از 1 تا 4 سال از حق ورود به جمهوری چخ محروم شدند. روز 16 دکبر وزیر کار خارجه چخیا توماش پتریچ گفت اجرای قانون‌های چخ برای همه حتمی است. در ماه مارت وزارت کار خارجه چخ سفیر روسیه الکساندر زمییفسکی را دعوت نموده خاطر نشان کرده بود که سفارت حق ندارد بناهای دیپلماتی را به طرف سوم به اجاره بدهد. روزنامه‌های چخی نوشتند سفارت روسیه 4 بنا را با 200 منزلش از حکومت چخ به مدت طولانی اجاره گرفته. در آنجا مردم نه تنها اقامت دارند بلکه شرکت‌های شهروندان روسیه و دیگر جماهیر سابق شوروی ثبت نام شدند. باز هم برمیگردیم به خبرهای تاجیکستان. رحمت الله زویرов رئیس حزب سوسیال دموکراتی تاجیکستان میگوید در انتخابات گذشته 35,000 دلارش سوخته است و هم میگوید دوام 15 ماه خاموش بود اما حزب کارش را دوام میداد و اکنون باید در انتخابات نو شرکت کند. این در حالی است که به عقیده یکی از سیاستشناسان حزب سوسیال دموکراتی تاجیکستان سالهای اخیر تقریبا فعالیت نداشت، از یاد مردم رفته است و شرکت آن در انتخابات دیگر گونه جدی به بار آوردن نمیتواند. زویرов هفته گذشته به بیکار شدن گروپولی ثبت نام نامزدهای انتخابات پارلمانی دعوت کرده بود. او میگوید این مبلغ که 5800 سومونی تخمینا 600 دلار است مانع به انتخابات راه یافتن بسیاری از نامزدها خواهد شد. این دعوت در حالی صدا داد که حزب مذکور میگوید با نظر داشتن ناشفاف و عادلانه برگزار شدن انتخابات پارلمانی گذشته فعالان آن هنوز به قرار نهایی نآمدند که در انتخابات ماه مارت سال 2020 شرکت کنند یا نه. در همین حال حزب حاکم خلق دموکراتی تاجیکستان در آخر هفته گذشته انجمن خود را برگزار کرده نامزدهایش را برای انتخابات مجلس نمایندگان معین نمود. حزب خلق دموکراتی تاجیکستان از افزای یگانه عمومی جمهوریوی نامزدی 28 نفر را پیشبری کرده است که اکثریت آنها را منصبداران بلندپایه تشکیل می‌دهند، از جمله وزیر مهنت، مهاجرت و شغل اهالی سومنگل تقای‌زاده و رئیس کمیته زنان و عائله ایدیگل قاسم زاده، همچنین کاتب شورای امنیت محمد علی وطنزاده در این رویخط هستند. باید گفت حزب حاکم فعلا نیز اکثر کرسی‌های پارلمانی را در اختیار دارد. مخالفان حزب را به سوء استفاده از منابع دولتی برای تبلیغش تنقید می‌کنند. و خبرگزاری دولتی خاور از معروفیت روزافزون یک پسر بچه 16 ساله توجیک عبدالرزاق در تور جهانی اینترنت نوشته است که او صدای غیر عادی دارد. به قول منبع نوارید سرودی این پسر بچه را با نام اوهیدلیزور در شبکه یوتیوب در مدت کوتاه قریب 3 میلیون نفر تماشا کردند. به نوشته رسانه هنرمند جوان در عائله کمبیزاعت در دهه 18 شهر پنجکیت به واید رسیده است و پدر و مادرش توانستند بیماری کودک خود را سری وقت طبابت کنند و از سبب بیماری رخیت قدکشی عبدالرزاق انکشاف نیافته است، ولی حالا او از روی سرودخانه‌اش توانسته است به عائله کمبیزاعت خود از جهت مادی کمک کند. اکنون بینندگان عزیز از قرب اسعار خارجی برای امروز میگوییم که از طرف بانک ملی و تورید تعیین شده است. 1 دلار 9 سومونی و 68 درم است، 1 یورو 10 سومونی و 79 درم می باشد و 1000 روبل روسی برابر است به 154 سومونی. تشکر میگم که ما رو تماشا کردید و من حتما شما رو در ادامه روز با خبرهای تازه منتظر خواهم بود و اگر تا آن لحظه شما نیز خبر و یا ویدیویی دارید لطفا در اختیار رادیو آزادی بگذارید. تا ملاقات نوبتی روز خوب داشته باشید.